تقوا یه روشه برای زندگی، روش انگیزه‌مند شدن آدما. بذار خودش بذار خودش. تقوا طرحی برای اداره جامعه. تا حدی بنده بررسی کردم، دیدم در کتب متاسفانه تقوا رو اینجوری معرفی نکردن، ازش نه روش استنتاج کردن نه اون رو به عنوان یک روش مطالعه کردن. تقوا روش انگیزه‌مند شدن انسانه. این روش در زندگی فردی یا در زندگی اجتماعی منجر به آداب و آیین‌هایی میشه. شیوه حقوق دادن رو باید شما تغییر بدی، شیوه کارت سازی رو باید تغییر بدی، شیوه گزارش کار گرفتن رو باید تغییر بدی. همه اینا متفاوت میشه. حالا چجوری؟ این یه روشه. ببینید این روشه برای تربیت آدما، برای روش برای انگیزه‌مند کردن آدما. این روش استفاده نشه آدما رو از آدمیت در آوردیم. ما اگر اینجوری تربیت بشیم که من کاری رو که انجام میدم به خاطر تشویق فوری نیست، به خاطر تنبیه فوری هم نیست. آقا تو همینجاش آدم شدی. خدا چرا پاداش و جزا رو گذاشت تو قیامت؟ برای اینکه آدمیت به این است که انگیزه های طولانی داشته باشد. تو هم باید همین روش رو با بچت برخورد کنی. این روش، یاد بگیر روشو. این فقط اختصاص به خدا نداره، تو سیره اولیاء خودم هم اینجور بوده. امیرالمومنین اینقدر تشویق نکرد لشکرش هم پاشید. معاویه تشویق میکرد حسابی. امیرالمومنین اینقدر تنبیه نکرد آدما رو لشکرش هم پاشید. معاویه تنبیه میکرد سرشو به سقف میچسبون. یعنی من روش مدیریتیم تقواست. میفهمی؟ این روش. زود مچ نمیگیرم. خب آقا زود مچ نمیگیریم یا داغون میکنه. خب داغون کنه، ما ریسکشو میپذیریم. خوارجی که از بیشعوریاشون همین بود، میگفتن تو چرا مهلت میدی به اشعث؟ درست میگفتن، اشعث خیلی خبیث بود ولی مدیریت تقوایی امیرالمومنین نمیدونستن. اینقدر مهلت میداد تا مردم اشعث رو بشناسن. آقا نتیجه مهلت امیرالمومنین قتل خودش، قتل امام حسن و قتل امام حسین شد. عیبی نداره ما روش دست بر نمیداریم. مردم باید شعورشون برسه. ما روش دست بر نمیداریم. این روش ما نشناختیم، همینجوری تحسین میکنیم تو هوا. امیرالمومنین علیه السلام فداش بشم آقای ما مظلوم بود. برای چی مظلوم بود؟ برای اینکه من و تو نفهمیدیمش. اگه فهمیده بودیم که به همون روش عمل میکردیم. ما نمیفهمیم این روش رو، ما بلد نیستیم این روش رو. ما تو حوزه علمیه با طلبا با این روش برخورد نمیکنیم. ما با کارمندامون با این روش برخورد نمیکنیم. ما کارت ساعت زنی میذارن دم در، 1 دقیقه تأخیر حقوقشو کم میکنن، 1 دقیقه اضافه کار حقوقشو اضافه میکنن. بعد میخوان تو این ادارات آدم رشد کنه. بلمون کن تو رو خدا بابا. شما خودتون هم دیگه رو آدم حساب نمیکنید، بعد میخوای خدمت صورت بگیره، خلاقیت صورت بگیره، خیانت نشه. شما دم همه رو گفتی گرگم، مبنای قانونگذاری تو این بوده. من به چه انگیزه یه کاری کنم این منظم باشه؟ بیا من بهت بگم. امیرالمومنین در صدر وصیت‌نامش فرمود اوصیکما به تقوی الله و نظم امرکم. خودت شعور داشته باش، منظم باش، نیاز به تشویق و تنبیه فوری و عینی نداشته باشی برای نظم. بعد برای اینکه بچت رو آدم حساب بکنیم، بچت هر موقع خطا کرد مچشو نگیر، بذار خودش بیاد. بعد هر موقع هم کار خوب کرد تشویقش نکن، بذار رو پای خودش وایس. همیشه بهش محبت کن. بچه‌مون رو تشویق نکنیم، همیشه تشویق کن. کلا من برات بستنی میخرم همیشه. بذار بچت آدم بیاد. ما اگر اینجوری تربیت بشیم که من کاری رو که انجام میدم به خاطر تشویق فوری نیست، به خاطر تنبیه فوری هم نیست. آقا تو همینجاش آدم شدی. خدا چرا پاداش و جزا رو گذاشت تو قیامت؟ برای اینکه آدمیت به این است که انگیزه های طولانی داشته باشد.
بابا یه روشه برای زندگی، روش انگیزه مند شدن آدم ها. بذار خودش بذار خودش